سلام به دوستان عزیزم در کانال فارسی نت. خیلی ممنون که امروزم ما رو انتخاب کردین. قبل از شروع به این نکته میخوام اشاره کنم که اگه به تازگی با کانال فارسی نت آشنا شدین، لطفاً ما رو سابسکرایب کنین و برای دیدن ویدیوهای بعدی ما زنگولک کنار سابسکرایب رو هم بزنین. در این ویدیو میخوایم بهتون بهترین غذایی که موقع سرماخوردگی میشه خورد رو بگیم. پس تا آخر این ویدیو همراه ما باشید. غذای سرماخوردگی یا بهتر است بگوییم تغذیه مفید برای فرد مبتلا به آنفولانزا گرفتگی بینی باید محتویاتی داشته باشد که بدن را برای رفع این مشکل تقویت کند. معمولا افراد مبتلا به سرماخوردگی اشتهای غذا خوردن ندارند، اما با این حال برخی از غذاها ممکن است به روند بهبودی کمک بسزایی کنند که در این قسمت از فارسینت همه آنها را به شما معرفی می‌کنیم. 1. سوپ مرغ. خوردن سوپ مرغ می تواند به رفع احتقان بینی و باز شدن مجرای هوا کمک کند و علائم بیماری در دستگاه تناسلی را تسکین دهد. سایر سوپ ها مانند سوپ سبزیجات نیز ممکن است اثرات مشابهی داشته باشند. سوپ ها علاوه بر مغذی بودن، هضم آسان دارند و به راحتی آماده می شوند و از آنجایی که حاوی آب هستند و به تقویت و هیدرات ماندن بدن کمک خواهند کرد. 2. سیر. سیر دارای خاصیت ضد ویروسی و ضد میکروبی است و میتواند به سیستم ایمنی بدن برای مبارزه با عفونت سرماخوردگی کمک کند. بنابراین حتما سیر را به فراوانی در وعده‌های غذاییتان بگنجانید. 3. غذاهای حاوی ویتامین C. میوه‌ها و سبزیجات سرشار از ویتامین C هستند و سیستم ایمنی بدن حمایت می‌کنند. مانند فلفل دلمه‌ای، پرتقال یا آب پرتقال، گریپ فروت و کیوی. 4. زنجبیل. یکی از مواد غذایی توصیه شده توسط طب سنتی در زمان سرماخوردگی زنجبیل است. زنجبیل می تواند به تسکین هر گونه حالت تهوع همراه با سرماخوردگی کمک کند، زیرا به روند هضم غذا کمک می کند و تخلیه معده را آسان خواهد کرد. زنجبیل را می توانید به صورت خرد شده به سوپ ها، خورشتا و سایر وعده های غذاییتان بیافزایید و یا به چای گیاهی همراه عسل و لیمو اضافه کنید و بنوشید. 5. سبزیجات. سبزیجات برگدار دارای فیبر بسیار زیادی هستند که به هضم غذا کمک می کنند. همچنین حاوی ویتامین C، آهن و اسیک فولیک است که به تقویت سیستم ایمنی کمک می کند و دارای خواص ضد باکتری و ضد التهابی است که در روند بهبود سرماخوردگی مؤثر است که کلم و اسفناج از این نوع سبزیجات هستند. 6. جو دوسر. جو دوسر یک منبع عالی از پروبیوتیک فیبر است که می تواند به تغذیه باکتری های سالم بدن کمک کند و ترکیب آن با موز، پتاسیم را نیز برای بدن فراهم می کند و برای تسکین تب، اسهال و استفراغ ناشی از سرماخوردگی عالی است. 7. ماست. خوردن ماست حاوی باکتری های زنده می تواند به مقابله با سرماخوردگی کمک کند و همچنین منبع خوبی از پروتئین است. نکته: توجه داشته باشید که در برخی از افراد لبنیات باعث افزایش تولید مخاط خواهد شد که به طور موقت علائم سرماخوردگی را بدتر می کند. 8. مصرف مایعات. هیدرات ماندن یکی از مهمترین کارهایی است که شخص می تواند برای مقابله بدن خود با سرماخوردگی انجام دهد. آب. کلیه ها از آب برای شستشو و دفع مواد زائد بدن استفاده می نماید. نوشیدن مقدار زیادی آب به بهبودی سری کمک می کند. آب نارگیل. آب نارگیل سرشار از پتاسیم و سدیم کلورید است. نوشیدن آب نارگیل جایگزین خوبی برای الکترولیت هایی است که از طریق تعریق، استفراغ یا اسهال از بدن دفع شده اند. آب گرم همراه با عسل، لیمو و زنجبیل. این نوشیدنی برای کمک به سرماخوردگی عالی است. 9. پیاز و تره فرنگی. این دو ماده برای کمک به سلولهای کشنده و ویروسی سرماخوردگی عالی هستند. 10. عسل. از آنجا که در دوران سرماخوردگی گلو درد می‌گیرید، بهترین ماده برای تسکین آن عسل است، زیرا با خاصیت آنتی اکسیدانی و ضد میکروبی خود به مبارزه با عفونت‌ها، ویروس‌ها و باکتری‌ها و قارچ‌ها کمک می‌کند. 11. کفیر. کفیر حاوی پروبیوتیک هایی است که به تقویت سیستم ایمنی بدن کمک می کند
و از آنجایی که پروتئین بیشتری نسبت به ماست و شیر دارد، هضم آن آسان‌تر خواهد بود و در کل به تسکین علائم سرماخوردگی کمک خواهد کرد و از بدتر شدن آن پیشگیری می‌کند. 12. غذاهای سرشار از سلنیوم. وجود میزان کافی از سلنیوم در بدن تولید سیتوکین ها را افزایش می دهد و همین اب موجب از بین رفتن ویروس سرماخوردگی خواهد شد. آجیل، ماهی تون، صدف، قارد همگی منبعی برای سلنیوم هستند. 13. کربوهیدرات ها. کربوهیدرات به مقابله با اختلال در عملکرد سیستم ایمنی و پاسخ های التهابی ناشی از سرماخوردگی کمک می کنند. 14. ماهی چرب. ماهی های چرب مانند ماهی سلمان سرشار از ویتامین دی هستند که به تقویت سیستم ایمنی بدن کمک می کنند و علایم سرماخوردگی را تا حد زیادی کاهش می دهند. 15. غذاهای سرشار از زینک. زینک یکی از مؤثرترین ها برای درمان سرماخوردگی است. مطالعات جدید حاکی از آن است که مصرف زینک در شروع سرماخوردگی می تواند مدت آن را کوتاه کند و حتی به یک روز برساند. مصرف قرصهای حاوی زینک به صورت روزانه نیز شدت آن را کاهش می دهد که کدو تنبل و نخودها منبع خوبی از زینک ها می باشد. 16. گوجه فرنگی. اگر گیاهخوار هستید، سوپ گوجه فرنگی یک جایگزین عالی برای سوپ مرغ است. گوجه سرشار از آنتی اکسیدان است که باعث کاهش علائم سرماخوردگی و افزایش روند بهبود خواهد شد. 17. شکلات تلخ. شکلات تلخ به کاهش التهاب ناشی از سرماخوردگی کمک می کند. 18. رازیانه. طبق مطالعات انجام شده، روغن رازیانه به دلیل خواص ضد ویروسی که دارد می تواند به درمان سرماخوردگی کمک کند. برخی از مواد غذایی که باید در درون سرماخوردگی از خوردن آنها اجتناب کنید. 1. غذاهایی که لبه های سفت دارند. کراکرها و غذای برشته می توانند باعث خش افتادن گلو شوند و سوزش آن را بدتر کند. 2. غذاهای فراوری شده. این غذاها ممکن است حاوی مقدار زیادی نمک باشند که باعث کم شدن آب بدن و قند می شوند که این هم التهاب بدن را افزایش خواهد داد. 3. غذاهای چرب و روغنی. حذف شدن این غذاها بسیار کند هستند. 4. لبنیات. لاکتوز یکی از ترکیبات لبنیات است که هضم را دشوار می کند و باعث ایجاد یا تشدید حالت تهوع ناشی از سرماخوردگی نیز خواهد شد. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه و براتون مفید واقع شده باشه. لطفاً با نظرها کامنتاتون به ما انرژی بدین و ما را حمایت کنین. خدا نگهدار.